به شما مدیران ارشد استراتژی و رهبران نوآوری. شما هر روز مشغول مدیریت وضعیت موجودید، اجرای استراتژی‌های فعلی، فروش محصولات موجود و پرداخت بدهی‌های فنی. اما سوال حیاتی اینه: آیا سازمان شما برای آینده آماده هست یا نه؟ تاریخ نشون داده که اکثر شرکت‌های بزرگ به دلیل نبود نوآوری شکست نمیخورن، بلکه دلیل اصلیش ضعف توی پیاده‌سازی و ساختاردهی نوآورانه است که شکست میخوره. نوآوری اغلب توی بوروکراسی، فرآیندهای طولانی و ترس از شکست سازمان‌های بزرگ خفه میشه. راهکار چیه؟ ایجاد ساختارهایی که بتونن چابکی و ذهنیت استارتاپی رو در دل یه سازمان بزرگ بیاد و شبیه سازی بکنن. به این کار معماری نوآوری داخلی میگن. توی ویدیوی امروز در محمود بیز در یوتیوب چالش‌های نوآوری توی سازمان‌های بزرگ رو تحلیل می‌کنیم. یه دونه چارچوب سه‌گانه برای سازماندهی تلاش‌های نوآوری شما رو بهتون معرفی می‌کنم که سازمان شما رو به یک ماشین خلق ارزش برای دهه‌های آینده تبدیل می‌کنه. تا انتهای این ویدیو با محمود بیز در یوتیوب همراه من باشید. چرا شرکت‌های بزرگ با وجود پول و استعداد فراوون به سختی نوآوری میکنن؟ چند تا چالش وجود داره. اولین چالش مقیاس و بوروکراسیه. شرکت‌های بزرگ برای اجرا و بهره برداری طراحی شدن. فرآیندهای اونا آهسته و متکی به تایید چند لایه است. نوآوری نیازمند سرعت، نیازمند آزمایش سریعه که توی این ساختارها محکوم به شکسته. چالش دوم ترس از شکست و هزینه هدر رفته است. همونطوری که قبلا درباره سندرم هزینه هدر رفته بهتون گفتم و باهاتون صحبت کردم، سازمان‌های بزرگ از شکست میترسن. یه استارتاپ 200 بار شکست میخوره، یه بارم ممکنه مثلا موفق بشه. توی سازمان بزرگ یک شکست میتونه به از دست رفتن شغل منجر بشه. این ترس جلوی ریسک پذیری لازم برای نوآوری تحول آفرین رو میگیره. و چالش سوم تمرکز روی نوآوری‌های هسته‌ایه. بیشتر انرژی سازمان‌های بزرگ صرف بهبود محصولات موجود میشه. مثلا این رنگ جدید چطوریه، یا مثلا فلان ویژگی کوچیکش فلانه. توی این موارد داره صرف میشه، در حالی که نوآوری واقعی در تغییر مدل کسب و کار و بازارهای جدید مخفی شده. برای اطمینان از اینکه سازمان شما هر سه افق زمانی، یعنی کوتاه مدتش، میان مدتش و بلند مدتش رو بیاد نوآوری میکنه، باید تلاش ها رو ساختاردهی بکنید. اولین کاری که میتونید انجام بدید توی این افق راهکار ساختاردهیتون نوآوری هسته‌ایه. هدف چی میتونه باشه؟ هدف میتونه بهبود تدریجی محصولاتتون و فرآیندهای موجود باشه. مثلا بهبود یو ایکستون، یا مثلا کاهش بدهی فنی. من راجع به بدهی فنی تو چند تا ویدیو قبل با شما در موردش صحبت کردم. هدف رو بهتون گفتم. ساختار چیه؟ این نوآوری باید توسط تیم‌های عملیاتی موجود و با استفاده از متدولوژی‌هایی مثل لبه چابک و اوکی آرا انجام بشه. افق دوم بحث نوآوری مجاوره. هدفش گسترش به بازارهای جدید یا حتی ارائه محصولات جدید به مشتریای جدید میتونه باشه. و برای ساختارش که شما باید یادتون باشه این بخش نیاز به تیم‌های مجاور داره که منابع رو از کسب و کار اصلی قرض بگیرن، اما اهداف متفاوت داشته باشن. ریسک پذیری توی این بخش یقینا میتونه متوسط باشه. و افق سوم بحث نوآوری تحول آفرینه. هدف میتونه کشف مدل‌های کسب و کار یا فناوری‌های کاملا جدید باشه که کسب و کار اصلی رو منسوخ میکنن، مثلا مثل همین بحث استارتاپ ها. ساختارش اینه که توی واحد نوآوری داخلی شما وارد میشید که این واحد باید بودجه و منابع مجزا داشته باشه.
یه محیط محافظت شده داشته باشه که از بوروکراسی سازمان اصلی جدا باشه و اجازه داشته باشه خیلی سریع شکست بخوره و یاد بگیره. متخصصای متعهد میدونم که توی این تشکیل شما میتونی از افراد با استعداد و با تجربه استارتاپی استفاده بکنی که به صورت خیلی کامل میتونن از تیم‌های عملیاتی اینها جدا باشن. اما نقش رهبری این وسط چی میتونه باشه؟ وظیفه مدیر عامل اینه که بودجه و زمان رو مثلا میگه 10% تا 20% کل سرمایه گذاری رو به افق 3 مثلا بده، اختصاص بده و از واحد نوآوری در برابر انتقادات و ترس از شکست بیاد و محافظت بکنه. یادتون باشه نوآوری یه حادثه نیست، یه معماریه. شاید با ساختاردهی و تخصیص منابع آگاهانه اطمینان حاصل بکنید که تیم‌هایی در سازمان شما مشغول فکر کردن به بقا و رشد سازمان توی 5 یا 10 سال آیندن. این واحد نوآوری بیمه‌نامه شما در برابر تحولات غیر منتظره بازاری که ممکنه اتفاق بیفته. ازتون میخوام همین امروز بشینید بررسی بکنید که تیم شما در حال حاضر چقدر زمان و بودجه رو صرف افقهای 1 و 2 و 3 میکنه. اگه 90% منابع شما تو افق اول باشه، یعنی همون بهبود محصولات موجود، شما در حال ساخت یک کشتی عالی هستید که در حال غرق شدنه. یه تیم کوچیک اما مجزا برای نوآوری تحول آفرین بیاد ایجاد بکنید و به اونا بودجه‌ای برای شکست‌های سریع اختصاص بدید. با این روش میتونید بسیار بسیار بهتر و قوی‌تر در بازار حاضر بشید. ممنونم که این زمان رو صرف طراحی سازمانی کردید که نه تنها توی امروز بلکه توی آینده هم پیروز میشه. تا ویدیوی بعدی در محمود بیز در یوتیوب با همتون خداحافظی میکنم. خدا یار و نگهدارتون باشه.